خوش اومدین به چنل یوتیوب ما. من جهانم و اینجا مجموعه بزرگ آراس پیزل و تو این ویدیو قراره بپردازیم به بررسی کامیونت کاما. سلام علیکم، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به این ویدیو. امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز قراره بپردازیم به کامیونت کاما، نسخه 6 تن خوابدار، یه نسخه دیگه هم داره 9 تن و 200، یه نسخه دیگه هم داره 6 تن بدون خواب. ماشینی که آریا دیزل داره میاره و عرض بکنم به خدمت شما که بریم سراغ بحث ظاهری ماشین. توی بحث ظاهری این وسط که خب لوگوی کاما رو داریم، این بالا هم نوشته روی سینی، این قسمت هم پلاستیک زنبوری و این حالت ابرویی استیلی که براش در نظر گرفتن. این قسمت هم سپر، ولی اینجا نمیدونم چرا خالیه، مثلا جای شکن و اینا واقعا اینجا خالیه. اگر داشت خیلی جذابتر میتونست باشه. این قسمت هم قسمت دیلایت و راهنمای ماشینه که زمانی که شما راهنما میزنین خیلی جلوه قشنگی داره. از اینجا دونه دونه شروع میکنه خطا رو پر کردن. نور پایین ماشین لنزه و عرض بکنم به خدمت شما که نور بالا هم که حالت کاسه‌ای داره. این از بحث ظاهری. بریم یه دوری دور ماشین بزنیم بقیه‌اش هم بهتون میگم. اما میرسیم به بخش فنی ماشین. همونطور که میدونین من عاشق این بخشم و امیدوارم برای شما هم جذاب باشه که ایشونه. برعکس همه کامیونت‌های دیگه که میبینید اینجا یه موتور قرمز رنگه، ولی اینجا یه موتور طوسی رنگه که برندش هم متفاوته. این موتور از برند یوچایه، 3760 سی سی حجمشه. حالا یه سری روندش میکنن 3700، یه سری روندش میکنن 3800. ترولانس 40 تایی داره و عرض بکنم به خدمت شما که 150 اسب بخار قدرت تولید میکنه، اولوش 500 نیوتن متر هم گشتاور. و عرض بکنم به خدمت شما که یه مقدار عقب‌ترش هم گیربکس ماشین رو داریم که از برند فسته. توی بازار موجود نموناش توی ماشین‌های دیگه 6 سرعت است و عرض بکنم به خدمت شما که یه چیز خاص دیگه ای نداره. بریم بخش بعدی. اما توی بخش چیدمان اجزا روی شاسی یه ابتکار جالبی به خرج دادن که یه ذره جلوتر بهتون میگم. سمت شاگرد که حالا کابین که بیاد پایین، این قسمت سیستم هواکش رو داریم. 2 تا باتری فکر میکنم 90 آمپر اینجا داریم. سیستم ادبلو رو داریم، فیلتر باد رو داریم. دقیقاً مماس سیستم ادبلو سمت رانندم باک 300 لیتری ماشین رو داریم. اون ابتکاری که گفتم به خرج دادن اینجاست. میشه اینجا رو بگیری های فیلم بردار. تانک های باد رو میبینید توی یه سری از ماشینا. تانک های باد ماشین رو میان این قسمت توی کنار شاسی نصب میکنن و حالا کاربر ماشین اگر بخواد این کارو بکنه ببره توی دل شاسی، یه هزینه‌ای رو باید پرداخت بکنه و از اون ورم توی سری از ماشینا باعث میشه که گارانتی ماشین باطل بشه. ولی خب فابریکی اینو اون قسمت وسط شاسی قرار دادن که حالا شما هر اتاقی هم بذاری اصلا کاری با اون نداره. و عرض بکنم به خدمت شما که مطلب بعدی همین گاردایی که دور و اطراف ماشین استفاده کردن توی هیچ ماشین دیگه ای نیست. هم اینکه 3 تا پل داره، یه دونه جلو داره، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا. هم خیلی محکم و مقاومه، هم از نظر زیبایی واقعا زیباست. و سیستم ترمز ماشینم هم جلو هم عقب دیسکیه و قسمت پشت هم که این وسط زاپاس بند و زاپاس ماشین رو داریم و سپر پشت، دوربین دنده عقب، چراغ پلاک و عرض بکنم به خدمت شما که همین دیگه. بریم داخلش هم بهتون توضیح بدم. خب میرسیم بخش داخلی ماشین که فکر میکنم واقعا یه صندلی بادی کم داره این ماشین و عرض بکنم به خدمت شما که این قسمت که روی این در کلیدای بالا بر رو داریم. یه مقدار جلوتر همین شاسی در و قفل برقی رو داریم و عرض بکنم به خدمت شما که داشبورد نسبت به ماشین‌های دیگه‌ای که توش نشستم یه ذره جالب‌تر و با کیفیت‌تر به نظر میاد و عرض بکنم به خدمت شما که سیستم مالتی مدیای 7 اینچی، پایینش هم که این فلکه‌های کولر و بخاری و دریچه رو داریم و دکمه ایسی و مربوط به گردش هوا. بعد فابریکی ماشین 2 مدل بوق داره. این بوق شهریشه، این بوق بیابونیشه. و عرض بکنم سیستم ESP رو داریم و خطخان و ترمز اضطراری هم اون قسمت داریم. فلاشر ماشین
اینجوریه، فنکی و جایی که شما باید فلش رو نصب کنید. اینم سردنده است. و یه انتقاد دیگه ای هم بکنم، دستیه رو یه ذره بدجا گذاشتن. مثلا اگه اینجا بود موقعی که راننده میرفت این پشت استراحت بکنه، این یه مقدار شرایطش بهتر بود. و عرض بکنم به خدمت شما که اونجوری که میگن کابینه ماشین رو مثل اینکه طراحای ایتالیایی زحمت طراحیشو کشیدن. این قسمت هم سانروف داره، دستیه، برقی نیست، ولی خب زمانی که ماشین خاموشه به راننده در حال استراحت کمک میکنه که یه مقدار هوا جریان داشته باشه. فرمون ماشین رو داریم، آرم کامار این وسط و وسطش هم بوغه. عرض بکنم به خدمت شما که دکمه‌های مربوط به تماس، این قسمت مربوط به گاز دستی ماشینه، این قسمت مربوط به کروز، کم و زیاد کردن و کلا سیستمای این مدلی. و فرمونش هم خیلی مشابه فرمونای CNC، حالا چه کشندش چه باریش. پشت کیلومتر هم که یه فضای آنالوگ و یه کلا چیز این مدلی داریم، این مربوط به باد ماشینه، دور موتور و سرعت. اون وسط هم یه مانیتور، ببینم سوئیچ روشه، یه مانیتور سفری کوچیکه که پیمایش و دمای آب و میزان سوخت و اینا رو بهتون اطلاع میده. و اون قسمت بالا هم که نوشته 100% ادبلوی ماشینه که میزان ادبلو رو هم اینجا بهتون نشون میده به صورت دیجیتالی. و دیگه چیز خاص دیگه ای نداره. تو قسمت آخرم گفتم صدای ماشین رو شما بشنوین، صدای عجیب غریبی نداره. و این طراحی که روی درش انجام دادن لوگوی خود کاما. و عرض بکنم به خدمت شما که قاپلاکمون هم افتاد. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین، براتون مفید بوده باشه و کانال ما رو حتما سابسکرایب کنین، نظرتون رو برامون بنویسین، زنگوله رو هم فعال بکنین که ویدیو جدید میذاریم براتون نوتیفیکیشنش بیاد. به خدای بزرگ میسپارمتون. یا علی.